آدم تا وقتی که عاشق نباشه با اشک شوق چشمش تر نمیشه. منم دعوت شدم مهمون هستم، برام حسی از این بهتر نمیشه. خوشحالی یعنی روز اولی باشی، عاشق علی باشی، مارمزون باشه. خوشبختی یعنی نون حلال بابا، مهر حضرت زهرا تو خونمون باشه. من از سر منتظرت از اون افطارم، رو ظرف آب سفرمون نشونه میذارم، بگم حسین تشنه لب خیلی دوست دارم. من از سر منتظرت از اون افطارم، رو ظرف آب سفرمون نشونه میذارم، بگم حسین تشنه لب خیلی دوست دارم. ماها نقلی خون زندگیمون، مثل افطارهامون صاف و ساده است. شاید کم به نظر بیاد ولی خب عوضش سفرمون با برکت هست. آرامش یعنی امیدت خدا باشه، دلت کربلا باشه، بمونی پای حسین. آرامش یعنی خنده باشه رو لبهات، یعنی ببارند چشمات فقط برای حسین. اول ماه رمضون تا اون روز آخر، وقتی که خیلی تشنمه گفته بهم مادر، بگم فدای خشکیه لب علی هستم. من از سر منتظرت از اون افطارم، رو ظرف آب سفرمون نشونه میذارم، بگم حسین تشنه لب خیلی دوست دارم.